آخوندها در حالی دارن مقدمات نمایش انتخاباتشون رو میچینن که هم تو فضای مجازی هم در فضای حقیقی با یک بازار بسیار کساد و یک تنور یخزده مواجه. مردم کلیپ‌های مضحک ثبت نام کاندیدای ریاست جمهوری تو دوره‌های قبلی رو هم تو فضای مجازی منتشر میکنن و همه با هم به ریش ولایت میخندن. مهمتر اینه که به هر زوجی 2 میلیون تومان پول میدن واسه حسابخونه شدن و اینا. 2 میلیارد و از کجا این 2 میلیارد؟ پدرم چیز بساز بفروشه. منو چیکاره میکنی اگر تموم شو رئیس جمهور بشی؟ چون خیلی خوش تیپ هستیم وزیر امور خارجه میکنیم. من شغل کاریم گچکار حرفه‌ای ام. گچ و خاک نه، گچکار حرفه‌ای ام. ترمر کار میکنم. هم باشگاهیام گفتم. هم باشگاهی تو شما دیدن گفتن که برو ثبت نام. آره. باشگاه ورزشی گفتی کار میکنی؟ آره. یعنی تو باشگاه کار میکنی یا کار میکنم، هم ورزش میکنم، هم به هم باشگاهیام برنامه ورزشی میدم. دارم که با مادرش اومده بود با سن 19 سال. همه برنامه‌تو اینقدر با جدیت جلو میبری، با همین زرد آهنگ صدا جلو میبری. یه ذره میری پایین‌تر. آره بیا اینجا. الان وقت این نیست. شرق جنوب شمال کشور تو خطره. چی شد تصمیم گرفتید که ثبت نام کنید؟ از بیکاری. یه مش حالا این وسط شیاد و اصلاح طلب قلابی هم بودن که از ذوق حلیم مذاکرات افتاده بودن وسط دیگ روحانی و اینطوری براش تبلیغ میکردن. من الان عرض میکنم اگر این انتخابات آزاد با حضور نمیدونم منافقین و سلطنت طلبان و جمهوری خواهان هم برگزار بشه، من با آقای روحانی رأی میدم. من الان معتقدم اگر نظام جمهوری اسلامی انتخابات تحت نظارت سازمان ملل متحد هم برگزار میکرد و میگفت هر کسی میتونه نامزد بشه، انتخابای من از سطح جریان اصلاح طلبی فراتر نمیرفت. ولی که رأی من فکر میکنم که آقای روحانی در صف اوله، بلکه اول. همین الان حتی اگه شورای هیچ رد صلاحیت نکنه. بله من اصلا چیزم در باب این که فرض کنید جامعه به این نتیجه برسه که با آخوند رأی نده، من میگم این آخوند باید بشه. این جماعت البته این روزا یه پتو کشیدن رو سرشون، شاید هم بیشتر، و تو 7 سوراخ قایم شدن، اما خب نه تاریخ فراموش خواهد کرد و نه مردم ایران. تکلیف رأی و رأی کشی و رأی بازی اینا رو امام دجالشون خیلی وقت پیش روشن کرده بود. میزان اکثریت است و تشخیص شورای نگهبان که این مخالف قانون نیست و مخالف اسلام هم نیست. میزان اینه. البته مسائل اگر اون مسائل اسلامی باشد، اگر در رأی هم مخالف باشید باید تو سرتون زد. تا گفتم این شاید مکتبی آقایون مسخره میکنن. مکتبی یعنی اسلامی، اون که مکتبی رو مسخره میکنه اسلام رو مسخره میکنه. اگر متعمد باشه مرتد فطری است و زنش برش حرامه، مالش هم باید به ورثه داده بشه، خودش هم باید مقتول باشه.